سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام در مورد مهمترین غده بدن صحبت بکنم. غده‌ای که شاید ندونید چه کاری و چه نقشی رو در بدن داره، ولی من میخوام یک سری علائمی رو خدمت شما عرض بکنم که هر وقت دچار اون علائم بالینی شدید بدونید که از کبدتون هست و بایستی حتما به این غده مهم و حیاتی و کلیدی برای زندگی توجه بکنید. چه علائمی؟ مثلا اگر ریزش مو دارید از جلوی سر، شوره سر دارید، این میتونه از کبد باشه. اگر خارش های پوستی دارید میتونه از کبد باشه. اگر اضطراب و دلهره دارید، اگر احساس میکنید یه قصه روی دلتون هست و یه غمی روی دلتون هست که این دلتون به قول قدیمی‌ها، به قول عامه جامعه میگه دلم گرفته، اگر همچین حسی دارید میتونه از انباشت سموم در کبدتون باشه. اگر به صورت غیر طبیعی و تون سرما میخورید و دچار بیماری‌های ویروسی میشید ممکنه کبدتون ضعیف باشه. چرا؟ چون یکی از بهترین آنتی ویروس ها رو خود کبد میسازه به نام اینترفرون. اگر جوش صورت میزنید، جوشای روی بدن میزنید ممکنه از کبد باشه. اگر ادرارتون زرد هست یا رنگ سفیده چشمتون رو به زردی رفته میتونه از مشکلات کبدی باشه. بنابراین این علائمی که گفتم و همچنین تلخی دهان زمانی که صبح از خواب بیدار میشید، اینم میتونه از بدکار کردن کبد باشه و داد کبد در اومده باشه، یعنی کبد داره آلارم میده به ما. یا اینکه خوب نمیتونید بخوابید و موقع خواب حس بیقراری دارید و حتی توی خواب بیدار میشید هم میتونه از تغییر آنزیم های کبدی و تغییر بالانس کبد باشه. بنابراین میخوام در این ویدیو آموزشایی رو بدم براتون بسیار حیاتی، جالب و خونگی و ساده و راحت که شما با رعایت کردن اون میتونید کبد خودتون رو اصلاح بکنید. کبد چرب اگه داشتید به راحتی درمان میشه، مثل آب خوردن، مثل اون صدها نفری که به ما مراجعه کردن و بدون یک داروی شیمیایی فقط با همین دستورالعمل‌های ساده غذایی و میوه‌جات ساده و نوشیدنی‌های ساده که خدمت شما عرض میکنم در این ویدیو، اونها کبدشون برطرف شد، چربی کبدش، مشکلات کبدشون. شما هم میتونید اینا رو رعایت بکنید. حتی هپاتیت کبد، حتی سیروز کبد عزیزان قابل درمان هست، قابل برگشت هست و من تو این زمینه تجربیات بسیار جالبی داشتم. همه اینها رو خلاصه میکنم در یه ویدیوی 10-20 دقیقه‌ای در اختیار شما عزیزان قرار میدم. امیدوارم این ویدیو به سلامتی شما و همه هم نوعان خودمون کمک بکنه. عزیزان، کبد به عنوان بزرگترین غده بدن 50,000 آنزیم داره، 50,000 تولیدی محصول داره. تمام دانشمندای دنیا جمع بشن با تمام لوازم آزمایشگاه های دنیا نمیتونن کار یک کبد در بدن یک انسان کوچک رو انجام بده. پس یک عضو بسیار فوق العاده است. کبد خیلی عضو مهمی هست و ما بایستی در واقع یه مقداری بیشتر بهش توجه بکنیم. چرا؟ چون سلامتی ما در گروه کبد هست. عزیزان، آنچه ما میخوریم بعد از اینکه در معده ما فرآیند هضم شروع میشه و وارد روده میشه و بعد جذب میشه، ابتدا بایستی بره داخل سیستم لنف و بره داخل کبد و بعد از فیلتر شدن و بعد از اضافه شدن یک سری آنزیم ها، یک سری مواد و پاکسازی اون موادی که خوردیم سموماتشو میگیره، میبینه چه ماده‌ای هست که به سلول ها آسیب میزنه، اونو جذبش میکنه، چه ماده‌ای اضافه هست میگیره در خودش ذخیره میکنه. اجازه نمیده قند خون بالا بره، اجازه نمیده چربی بالا بره، اجازه نمیده که فضولات و سموماتی که در اون ماده غذایی هست به بدن آسیب برسونه، همه رو جذب خودش میکنه. در واقع این که میگن اسمشو گذاشتن جگر و ضرب المثل های زیادی در مورد جگر هست، این واقعا یک سنگ سبوی به تمام معنا هست و یک ایثارگر واقعی هست. تمام سمومات رو در خودش میگیره که بقیه اندام ها در سلامتی کامل باشن و آنزیم هایی رو تولید میکنه که بتونه در واقع بدن ما رو سرحال نگه داره، با نشاط نگه داره. اینو در جریان باشید که
بعد از اینکه غذا وارد عصاره غذا وارد کبد شد، بعد از اون پاکسازی و مراحل و کنش‌ها و واکنش‌های مختلف، بعد اجازه خروج میده و وارد در واقع سیستم رگ‌های خونی میشه و به اعضا و جوارح دیگه ما میرسه. بنابراین کبد بسیار حیاتی هست و خیلی مهمه ما بهش توجه بکنیم. خب چه چیزایی کبد رو اذیت میکنه؟ چه چیزایی باعث بیماری کبد میشه؟ چه موادی کبد ما رو سرحال میکنه؟ اصطلاحاتی از قدیم هست در عامه جامعه، شما شنیدین دیگه، میگه مثلا یک شربت خنک خوردم جیگرم حال اومد، سرحال شدم. یه آب انار خوردم جیگرم حال اومد. همینطور که یک چیزی میخورن، یک نوشیدنی میخورن جگر حال میاد، همینطوری هم میشه یه چیزی خورد که در واقع جگر ضد حال بخوره. بنابراین اینو بدونیم چه چیزایی به جگر شما حال میده، چه چیزایی به جگر شما ضد حال میزنه. این خیلی مهمه که بدونیم. اول چه چیزایی برای جگر مضره، چه چیزایی برای کبد مضر؟ یک، غذاهای سرخ کرده. عزیزان غذاها وقتی که حرارت خیلی زیادی میخورن و سرخ میشن، اصلا فرهنگ سرخ کردنی در سیستم آشپزی سالم از قدیم وجود نداشته. یک در واقع مد بسیار غلط هست که امروز باب شده و خیلی از بیماری‌های آلرژی نتیجه همین سبک آشپزی هست. اصلا قرار نیست که روغن داغ بشه، بعد می‌ریزن داخل روغن داغ اون حرارت بالای 250 درجه که به ماده غذایی میخوره ساختار مولکولی رو تغییر میده، بعد بدن نمیشناسه اونو به عنوان یک ماده غذایی، چون ساختار اون مولکول هایی که با بدن آشنایی دارن تغییر شکل میده. بنابراین به کبد خیلی فشار میاد و یکی از اون مواد مضر غذاهای سرخ کرده هست. حالا گاهی وقتی خوردنش شاید خیلی اثری نداشته باشه، ولی کسانی که عادت دارن به صورت روزمره دائم استفاده میکنن سرخ کردنی و سبک آشپزیشون شده، این کار اشتباهی است. مورد دوم غذاهای چرب و چیلی. کسانی که خیلی چرب و چیلی خور هستن بدونن که به کبد فشار میاد. مورد سوم عزیزان آب یخ هست. آب یخ به شدت برای کبد مضره، به شدت. من اینو در ویدیو آب هم گفتم، حتما اون ویدیو رو هم ببینید. یکی از بهترین ویدیوها در مورد آب که خیلی مورد استقبال قرار شده در یوتیوب، میتونید ببینید. چند صد هزار نفر بازدید داشته. چه اتفاقی میفته؟ کبد چسبیده به معده ما هست. وقتی که شما آب یخ می نوشید، دمای کبد حدود 40 درجه است. آبی که میخورید حدود 4-5 درجه. وقتی که وارد معده میشه و شما در دهان نگه نمیدارید آب رو، یک دفعه قورت میدید، این شوک دمایی به کبد میده. این شوک دمایی مثلا 5-6 درجه آب یه دفعه به دمای 40 درجه و یک شوک وقتی وارد میشه، باعث میشه یک سری اتفاقاتی میفته. چربی هایی که در واقع در کبد هستن در واقع دچار یک سری تغییر ساختار میشن و کبد چرب زمینه شکل گیریش فراهم میشه. تو سونوگرافی هم که میبینن قسمتی که کبد به معده نزدیک هست، در اون قسمت ما یک بافت لیپیدی داریم و چربی داریم. چرا؟ به خاطر همین آب یخ های مدام، نوشابه یخ و در واقع نوشیدنی های یخ که بسیار برای کبد مضره. بنابراین میخواین میل بکنید تو دهان نگه دارید، یه مقداری با دهان با دمای بدن همدما بشه، بعد آب یخ رو قورت بدید. مورد بعد عزیزان که برای کبد بسیار مضره قند و شکر سفید هست. قند و شکر سفید یکی از سموماتی هست که کبد خیلی بهش فشار میاد. اگر قندهای راستگرد یا مصنوعی وارد بدن بشن، کبد باید خیلی تلاش بکنه تا اینها رو در واقع تبدیل بکنه به یک ماده‌ای که از شر اون خلاص بشه. خیلی باعث فعل و انفعالات روش انجام بده، برخلاف قندهای چپگرد که کبد خیلی هم اتفاقا لذت میبره و مثل قند عسل، مثل قند انجیر، توت خشک و قندهایی که اصطلاحاً چپگرا هستن از لحاظ بیوشیمی میتونید مطالعه بفرمایید. من در مورد قندها هم صحبت کردم در ویدیو جداگانه‌ای. بنابراین قندهای شیرینیجات، قندهای صنعتی بسیار به کبد فشار میاره و اصطلاحاً ضد حال میزنه. به خاطر همین حواستون باشه از قندهای طبیعی استفاده بفرمایید. مورد بعد از آن نوشابه هست. نوشابه هم همه میدونن که چقدر مواد سمی داخلش هست و سعی بکنید از جایگزین‌هاش استفاده بفرمایید. جایگزین‌های طبیعی ما خیلی داریم به جای نوشابه که من در یه ویدیوی جداگانه‌ای
بهش خواهم پرداخت. ولی میتونید در واقع از شربت‌های سنتی استفاده بکنید به جای نوشابه که حتی یکم حس گازدار بودن هم داره. وقتی سرکه چند ساله میریزید تو اون شربت یه تند و تیزی خاصی هم داره و اینو من در این ویدیو جداگانه بهش خواهم پرداخت. مورد بعد که برای کبد خیلی مضر هست عزیزان، هرس خوردن مدام، غصه و نگرانی هست. کسانی که هرس میخورن، نگرانن، خیلی جدی گرفتن کلا این زندگی رو، اینها بدونن این زندگی رو نباید خیلی جدی بگیری. باید وقایعی که دور و بر ما اتفاق میفته دست ما نیست. اون چیزی که دست ما هست همون رو درست انجام بدیم. اون چیزی که مربوط به ما هست ما اون رو درست انجام بدیم و بقیه رو هم بسپاریم به هوشمندی عالم هستی و خودمون رو خلاص بکنیم. الان خیلی از پدر و مادرها دائما نگران بچه‌ها هستن. الان کجان؟ الان چی شد؟ این نگرانی های مدامی که در واقع پدر و مادرها هست اینا رو بیمار میکنه. در خیلی از افراد، خصوصا افراد بالای 50 سال، بعضی از بیماری هاشون به خاطر همین نگرانی های بیخود هست، در صورتی که یه عالم هستی هوشمنده و واقعا ما باید به این نتیجه برسیم ما تو این عالم هستی فقط اون قسمت وسع خودمون و اون قسمتی که میتونیم در اختیار ما هست یه قسمت بسیار محدودی هست، اونو به نحو احسن انجام بدیم و تا میتونیم شاد کنیم دیگرانو و به قولی شادی آفرین باشیم، مرنجیم و مرنجانیم. خلاصه یک انسان خوب بودن همین دو کلمه هست و سعی بکنیم که اینجوری زندگی بکنیم. این باعث سلامتی کبد ما هم میشه. چرا؟ به خاطر که کبد ما ارتباط مستقیمی داره با روحیات و افکار ما. مورد بعد که برای کبد خوب نیست عزیزان، فلفل هست، ادویه‌جات تند هست. اونایی که خیلی ادویه‌جات تند استفاده میکنن، گرمیجات زیادی استفاده میکنن، برای کبدشون در واقع آسیب میزنن. بنابراین نباید افراط بکنن در خوردن گرمیجات و خصوصا انواع فلفل، با وجود اینکه خیلی هم خاصیت داره ولی بایستی به اندازه و در واقع بدون افراط استفاده بکنن. مورد بعد عزیزان مشروبات الکلی هست. مشروبات الکلی هم تمام اندیشمندان و تمام محققین بررسی کردن و دیدن که بعد از زیاده روی و مصرف مشروبات الکلی کبد دچار حتی سیروز و از کار افتادن میشه. این هم امری است اثبات شده در علم. مورد بعد عزیزان یبوست هست. یبوست مادر همه بیماری هاست. در ویدیو یبوست من خیلی صحبت کردم، حتما به اون ویدیو یه سری بزنید. یبوست باعث میشه که اجازه نمیده سموم از بدن خوب خارج بشه و کبد تلاش میکنه که یک سری موادی رو در واقع از طریق صفرا، کیسه صفرا میریزه داخل روده و این باعثی خارج بشه. یک سری چربی هایی که باعث دفع بشه، مورد نیاز بدن نیست و اگر اون مواد زائد و اون چربی ها فرد یبوست داشته باشه دوباره بازجذب میشه به خون و این به کبد فشار میاد. مورد بعد عزیزان گوشت زیاده. کسانی که ورزش میکنن، کسانی که فعالیت بدنی میکنن گوشت میتونن استفاده کنن. کسانی که غلظت خون دارن، افرادی که سنشون بالا هست، فعالیت بدنی هم ندارن، اینها باید گوشت قرمز رو کم بکنن و به جاش حالا میگم چه چیزایی بخورن برای کبد مفیده، ولی گوشت قرمز رو بایستی کم بکنن. مصرف زیاد گوشت قرمز برای کبد مضر. و کلیه تنقلات مصنوعی، اون چی که کارخانجات میان، سمومی که میزنن تحت عنوان مواد نگهدارنده و سس، رب، یک سری موادی که در واقع متاسفانه صنعتی شده و رعایت سلامتی مردم درش نیست، اینا رو هم سعی کنید به حداقل برسونید. این مواد غذایی خلاصه‌ای بود از مواد غذایی مضر برای کبد. حالا بریم سراغ اون چیزهایی که شما میتونید استفاده بکنید، مواد غذایی و خوردنی هایی که شما استفاده بکنید و جیگرتون حال بیاد. عزیزانی که با ما همراه هستن در این چنل ازشون خیلی ممنونیم. متشکریم از کامنت های پرمهر شما. کامنت های شما باعث میشه تیم ما انرژی بگیرن و اسم شهراتون هم محبت کنید برای ما بنویسید، خوشحال میشیم. و عزیزانی هم که دوست داشتن از محصولات ارگانیک ما استفاده کنن، خصوصا کرم بوتاکسی که اخیراً خانم دکتر فرشته این کرمو با تیمشون تولید کردن، خیلی رضایت بخش بوده برای چین و چروک های پوستی و به جای بوتاکس ازش استفاده میکنن. میتونید از سایت دکتر گرین لایف تهیه بفرمایید. چه غذاهایی خیلی به کبد میتونه کمک بکنه؟ غذاهایی که عزیزان به گوارش کمک بکنه، یبوست رو رفع بکنه خیلی خوبه. غذاهای گیاهی به کبد خیلی کمک میکنه. کبد
از غذاهای تازه بسیار خوشش میاد، زحمتش کم میشه و از جوانه ها، از سالاد ها، انواع کاهو، کلم، خیار و مواد غذایی آبپز شده، سبزیجات بخارپز، اینها بسیار خوبه برای کبد. خصوصا اگر از جو استفاده بکنید. جو یکی از بهترین مواد برای کبده. سوپ جو، آش جو، نان جو، خصوصا جو دو سر بسیار عزیزان عالیه. آب جو هم بسیار خوبه که روشی هست برای تهیه آب جو که در انتهای ویدیو خدمت شما عزیزان عرض میکنم. به آب جو در خونه میتونید درست بکنید که برای کبدتون هم خیلی مفید باشه. مورد بعد عزیزان ماهی هست. ماهی تازه برای کبد خیلی خوبه. ماهی تازه هم میتونید در برنامه خودتون داشته باشید. مورد بعد کدو هست. کدو یکی از بهترین ها هست برای کبد. کدو سبز خیلی عالیه و کدو حلوایی هم بسیار خوبه. خورشتایی که داخلش کدو و به، یکی از بهترین ها به هست. میوه به، کدو، به، سیب، هویج، یک سری غذاهایی رو با این میوه‌جات و اینها درست می‌کردن که حالا من اسماشو خیلی یادم نیستش دقیقاً چه اسمای محلی داره، ولی توی مناطق مختلف ایران غذاهای بسیار خوبی با همین خورشت بهالو، خورشتای مختلفی که درست میکنن در واقع که از این میوه‌جات داخلش هست، اینها به کبد خیلی کمک میکنه و کاملا غذای حکیمانه و عالمانه و هوشمندانه هست. از اینا سعی کنید در رژیم غذایی خودتون داشته باشید به صورت هفتگی. چه میوه‌هایی برای کبد فوق‌العاده است؟ عزیزان میوه‌جات برای کبد به صورت کلی خوب هستن، اما میوه‌جات قرمز یه چیز دیگه هستن. خصوصاً شاهتوت. منظورم این توتای قرمز دستکاری ژنتیک نیست، منظورم اون توت‌هایی که ترش هست و سیاه میشه، قرمز و سیاه میشه و ترش مزه است و یک ترش و شیرین هست. اون شاهتوت اصیل رو گیر بیارید، بهترین دارو برای هپاتیته. بنده بیماران هپاتیتی زیادی داشتم که با همین میوه درمان کردم. شاهتوت روز 200-300 گرم میل بکنن، گیاهخواری بکنن به مدت 1 ماه، هر نوع هپاتیتی باشه از بین خواهد رفت. این تیکه صحبتم رو هدیه بدین برای کسانی که هپاتیت دارن، انجام بدن، بیاین کامنت بدین. بنابراین شاهتوت معجزه میکنه برای بیماری‌های ویروسی در کبد. دیگه انگور قرمز فوق‌العاده است، انار فوق‌العاده هست برای کبد. شما هر نوع کبد چرب داشته باشید با هر گریدی، خواستید زودتر برطرف شه کبد چربتون، آب انار یا رب انار رو 3 قاشق رب انار در طی روز یا 2 لیوان آب انار در طی روز به مدت 2 هفته، اگر گیاهخواری بکنید 2 هفته‌ای 1 گرید میاد پایین. اگه گیاهخواری نکنید هر 4 هفته 1 گرید کبد چربتون کم میشه. اینا هم تست شده، موارد بسیار بیشماری رو ما انجام دادیم روی بیماران با همین نسخه های ساده. فقط ممنوعات نخوردن، قند و شکر سفید نخوردن و همین میوه‌جات قرمزی که خدمت شما میگم در مصرف کردن و کبد چربشون خوب شده. سیروز کبدی داشتیم خوب شده، هپاتیت بسیار زیاد خوب شدن با همین چیزی که خدمت شما عرض میکنم. پس میوه‌جات قرمز فوق‌العاده هست، اثر بسیار عالی برای کبد داره. وقتی میخورید یک آلبالو، وقتی که میل میکنید هندونه، وقتی که میل میکنید عناب، وقتی که میل میکنید در واقع یک میوه قرمز رنگی، خودتون دیدید که به همدیگه میگن آخرش جیگرم حال اومد. این دقیقاً از ندای درست درون ما هست و کاملا همطوریه برای اون جگر واقعاً عالی و خوب هست. مورد بعد از آن عناب و زرشک هم فوق‌العاده هست، در خیلی جاها هست. میتونید زرشک رو، آب زرشک درست بکنید، زرشک رو بخیسونید، هر 24 ساعت اون آبش رو میل بکنید، یا اینکه توی مخلوط کن بریزید، میکس کنید یا بجوشونید. زرشک فوق‌العاده هست برای کبد و کسانی که اون علائمی که اول ویدیو گفتم خدمت شما که حس میکنن که دلشون گرفته، غصه دارن، یه مقداری احساس سنگینی، کسالت و بدخوابی دارن، اینا همه از نشانه‌های در واقع فشار کبد یا چربی کبد، یا میتونه مثلا کبد خلاصه خوشحال نیست به زبان ساده. این با همین مصرف کردن همین نکات و دستورالعمل‌ها شما میتونید روحیه خودتون رو شاد بکنید و کیفیت خواب خودتون رو هم میتونید بهبود بدید. زرشک هم خواستید بخورید، افراد گرم مزاج روزی 3 تا قاشق زرشک میتونن میل بکنن، یا آب زرشک میتونن روزی 2-3 لیوان استفاده کنن. اونایی که سردی داشتن آب زرشک رو میتونن با یک مقدار عسل روزی 1 لیوان استفاده بفرمایید.
مورد بعد برای کبد عزیزان خود آب هست. روزی 6 لیوان آب خنک، آبی که نه یخ باشه، آب خنک. خنکی آب باید در حدی باشه که دندونتون، علای دندون که آب رو میمکید، دندونتون درد نگیره. سنسور دمای آب، بهترین دمای آب در دندونهای ما قرار داده شده. بنابراین شما بهترین دمایی هست که دندونتون درد نگیره. در این حد خنکی رو آب مصرف کنید. روزی 6 لیوان آب باعث سلامتی و بهبود عملکرد کبد میشه. مورد بعد از آن آب مرکبات هست که خیلی خوبه. انواع مرکبات برای کبد خوب هستن. به صورت کلی آنچه خنکیجات هست خوبه برای کبد. خنکی یعنی چی؟ یعنی مزاجش اسیدی تره، یعنی که مثلا ترش مزه ها خنکن، گس مزه ها مثل خیار، مثل کاهو خنکن، اینا برای کبد خیلی خوبه. ترش مزه ها مثل انار، مثل تمر هندی، مثل لیمو ترش، اینا برای کبد خیلی عالی هستن. و گیاهانی هم هستن برای کبد خیلی عالی عزیزان. اگر دوست داشتید از این گیاهان هم استفاده بکنید، مثل کاسنی بسیار خوبه، گیاهانی مثل خاکشیر بسیار عالی هست، ترنجبین بسیار عالیه که خاکشیر ترنجبینی که از نسخه های خیلی خوب هست، قدیمی استفاده میکردن، برای بچه‌هایی که زردی داشتن استفاده میکردن، بسیار خوبه، شما میتونید ازش استفاده بفرمایید. بذرهایی که ملین هست، بذرهایی که گوارش رو بهبود میده، برای کبد عالیه. تخم شربتی، تخم بالنگ، تخم ریحان و بذرهایی که میریزن شربت درست میکنن، بارهنگ، اینا بسیار عالی هست برای کبد شما. یکی از بهترین گیاهانی که برای کبد فوق العاده عالی هست عزیزان، خرفه هست. خرفه یک گیاهی هست بسیار بسیار عالی برای کبد، برای مغز فوق العاده، برای کسانی که بیش فعالن، برای بچه‌هایی که حتی اوتیسم دارن فوق العاده عالی هست. خرفه رو در جنوب کشور ایران خیلی استفاده میکنن، آش خرفه درست میکنن، خیلی خوبه. در بعضی از مناطق ایران من دیدم که اشکنه کش یا قوروتی درست میکنن با خرفه، اونم بسیار عالی هست. سبزی خرفه رو من در کشورهای عربی خیلی دیدم، ولی در ایران تو سبزی فروشی ها زیاد نیست. به عنوان یک علف هرز بهش نگاه میکنن در خیلی جاها، که متاسفانه این نگاه غلطیه، چون نمیدونن سبزی خرفه بسیار اثر خوبی داره. تو آش و سوپ و اینها میتونید بریزید، همونطوری تازه میتونید میل بفرمایید. اگر نبود تخم خرفه رو میتونید از عطاریا بگیرید و استفاده بفرمایید، بسیار اثر خوبی برای کبد شما خواهد داشت. و میخوام دستور آبجو رو خدمت شما بگم برای عزیزانی که تا اینجا با ما همراه بودن. عزیزان، جو خواص فوق‌العاده‌ای داره برای بدن و برای آبجو هم. این آبجویی که خدمت شما عرض میکنم رو میتونید در خونه درست بکنید. 1 لیوان جو، حالا اگر جو معمولی بود اشکالی نداره، اگر جو 2 سر باشه فوق‌العاده عالی هست، با 8 لیوان آب اینو میذارید سر گاز و آروم حرارت کمی رو در واقع زیرش روشن میکنید، میذارید این بجوشه و این 8 لیوانی که ریختید تبدیل بشه به 3 لیوان آب. بعد صاف میکنید، اون آب جو رو در واقع استفاده میکنید. اون جوش هم میتونید در سوپ و اینا استفاده بکنید. این آب جو یکی از بهترین ها هست برای کبد. اثرات بسیار خوبی هم برای کبد خواهد داشت. موفق باشید. خدایا رو نگهدار.